سلام. توی این ویدیو میخوایم در مورد سیستم های عددی یا نامرال سیستم صحبت بکنیم. این اولین ویدیوه. حتما باید این سیستم های عددی یا نامرال سیستم رو یاد بگیرید و بلد باشید، چون بعدش میخوایم در مورد IP های V4 یا ورژن 4 صحبت بکنیم. بعد از اون میخوایم در مورد سویچ ها و بعدش در مورد روترهای سیسکو در موردش صحبت بکنیم. زوم ما بیشتر توی این ویدیو در مورد باینری و هکسادسیماله، ولی روی روی باینری و هکسادسیمال، ولی در مورد دسیمال هم صحبت میکنیم. اکتال رو هم یه اشاره بهش داریم. خوشحال میشم توی این سری ویدیویی که دارم براتون ضبط میکنم اگر جایش مشکل داره و میشه بهترش کرد کامنت بذارید و بگید که کجاش مشکل داره که میتونم اون رو بهتر بکنم. اولین سیستم عددی که میخوایم در موردش صحبت بکنیم دسیمال یا بیس 10 هستش. همونجور که دارید میبینید این دسیمال یا بیس 10 تشکیل شده از اعداد 0 تا 9. اگر خاطرتون باشه توی مقطع دبستان یا ابتدایی برای اینکه بتونیم اعداد خودمون رو بسازیم میگفتیم 1 10 تایی 100 تایی و 1000 تایی و به این ترتیب اعداد خودمون رو می ساختیم. یه مثال 1935 رو در نظر بگیرید. من 5 تا 1 دارم، 3 تا 10 تا دارم، 9 تا 100 تا دارم، یه دونه 1000 تا و به این ترتیب اعداد خودم رو می ساختم. اگر یه ذره دقت بکنید میبینید که خب من میتونم تمام این پایه ها رو بذارم 10. توان ها رو مثلا این توان 0 میشه مکان عدد 5. این مکانش چیه؟ 1 بعدیش 2 و بعدیش 3 هستش. میبینید من میتونم توانها رو مکانهای اون اعداد در نظر بگیرم و در نهایت میرسم به عدد 935. اینا رو داریم توضیح میدیم که در مورد باینری یه پیش زمینه داشته باشید. حالا میخوام عدد 255 رو بسازم. میگم 5 تا 1 نیاز دارم، بعدیش 5 تا 10 تا و بعدی 2 تا 100 تا. به این ترتیب اعداد خودم رو میتونم بسازم. مورد بعدی باینری یا بیس 2 تشکیل شده از اعداد 0 و 1. یک کلید پریز برق رو اگر در نظر بگیرید 2 تا حالت داره، یا روشن یا خاموش. اینجا هم به همین صورته. خونه‌های حافظه من میتونن 0 باشن یا 1. خب 8 تا خونه حافظه رو در نظر میگیرم اینجا. 1 2 3 4 5 6 7 8. هر کدوم از این 8 تا یه مکانی دارن. مکان اولی میشه 0، مکان دومی میشه 1 2 3 4 5 6 و 7. پایه ها رو گفتیم چی میذاریم؟ 2. میگم 2 به توان 7، 2 به توان 6، 2 به توان 5، 2 به توان 4، 2 به توان 3، 2 به توان 1، 2 به توان 1، 2 به توان 2، 2 به توان 1 و 2 به توان 0. حالا این میشه چی؟ 2 به توان 0 میشه 1، بعدیش میشه 2 جوابش، بعدیش میشه 4، بعدیش میشه 8، بعدیش میشه 16، 32، 64 و 128. درست شد تا اینجا؟ حالا هر کدوم از این خونه ها میتونن چه باشن؟ 0 باشن یا 1. اینجا میتونه 0 باشه یا 1 باشه. اگر 1 باشه خب این 2 محاسبه میشه. اگر 0 باشه که محاسبه نمیشه دیگه. 2 در هر چیز ضرب بشه میشه 0. درست شد تا اینجا؟ حالا من اینو پاکش میکنم با یک مثال خدمتون توضیح میدم. پس 8 تا بیت رو اینجا در نظر بگیرید. من 8 تا بیت دارم اینجا. توی اسلاید بعدی مثال عدد 0 که به دسیمال هستش رو در نظر بگیرید. من برای که اونو تبدیلش بکنم به باینری تمام 8 تا بیت خونم رو باید چکار بکنم؟ 0 در نظر بگیرم. حالا اگر میخوام 255 رو تبدیلش بکنم به باینری باید چیکار بکنم؟ خب معلومه دیگه تمام این 8 تا بیت رو میذارم 1. وقتی که همش رو میذارم 1 یعنی ارزش این خونه اول محاسبه بشه. ارزش خونه اول من چیه؟ ارزش این خونه اول من چیه؟ 1. ارزش این خونه چیه؟ 2.
ارزش این خونه چیه؟ 4. ارزش این خونه چیه؟ 8. ارزش این خونه چیه؟ 16. ارزش این خونه چیه؟ 32. و به همین ترتیب. حالا اگر من 128 رو به اضافه 64 بکنم، به اضافه 32، به اضافه 16، به اضافه 8 الی آخر به عددی که میرسم 255. درست شد تا اینجا؟ حالا 15 رو اگر بخوام بسازم، بذاریم اینو پاکش بکنم همه رو. ریز آن. اگر بخوام 15 رو تبدیلش بکنم، چه اتفاقی افتاد؟ خب اگر بخوام، داره اذیت میکنه این، ببخشید. خب من این انتخابش میکنم. اگر بخوام 15 رو بسازم، کدوم یک از این خونا، از این 8 بیت رو من باید 1 بذارم که به عدد 15 برسم؟ خب اگر دقت بکنید به ارزش خونه ها نگاه میکنم. ارزش خونه این 8 به 15 میخوره. درست شد؟ میتونم اینجا باز یه دونه بگم مثلا 15 منهای 8 به عددی که میرسم 7. درسته؟ خب این 7 به کدوم میخوره؟ به این میخوره دیگه. اینو هم 1 میذارم، میگم 7 منهای 4ش میکنم، میشه چند؟ عدد 3. درسته؟ این 3 به کدوم میخوره؟ به این 2. اینم 1 میذارم و 3 رو هم اگر منهای 2 بکنم، من این پایین مینویسم، میشه 1. این 1 هم به این میخوره و در نهایت اینها رو اگر با هم جمع بکنم به عدد 15 میرسم. مورد بعدی 193 هستش که با هم دیگه این رو حلش میکنیم. خب برای که بتونیم بهتر اینا رو ببینیم، من این اضافه ها رو اینجا همه رو پاک کنم. خب میگم 193، ببخشید این، خب میگم 193 رو میخوام بسازم. خب اینم که شد تمامش 1. میخوام 193 رو بسازم. میگم 193 به کدوم یک از این خونه ها میخوره؟ به این 128 میخوره. بله، این رو 1 میذارم. حالا میگم 193 رو منهای 128 میکنم، به عددی که میرسم 65. حالا این 65 به کدوم یک از اینا میخوره؟ به این 64 میخوره. درسته؟ این رو هم میذارم 1. ببخشید این من گفتم اینجا، من عذرخواهی میکنم، ببخشید گفتم 65 ولی 64 نوشتم. این رو میذارم 1 و خب این رو هم بذارم رو پن. حالا 64 رو من عذرخواهی میکنم، پاورپوینت کلا منو اذیت میکنه. خب میگم 65 منهای 64 اگر منها بکنم میشه عدد 1. خونه بعدی که میتونم داشته باشم 1. بقیهش رو هم میذارم 0. اینجا هم بقیهش میشه 0. درست شد تا اینجا؟ خب مورد بعدی میخوام این باینری که دارید اینجا میبینید رو تبدیلش بکنم به دسیمال. چجوری میتونم این کار رو انجام بدم؟ پس اینا رو متوجه شده دیگه. من میگم 193 به کدوم یکی از اینا میخوره؟ میگم به این میخوره. بعد میگم خب 193 رو منهای 128 میکنم اینجا، به عددی که میرسم 65. 65 به کدوم میخوره؟ به 64 و 65 رو منهای 64 میکنم، میشه به عدد 1 میرسم. میگم خب یکم به این خونه میخوره و اینا رو میذارم 1. بقیهش رو هم میذارم 0. من رو پاکش کنم، خیلی شلوغ شد. حالا اینجا میخوام این رو تبدیلش بکنم به دسیمال. میگم ارزش خونه اولی چیه؟ 1. ولی آیا تو محاسبه ما حساب میشه؟ نه دیگه. 0 ضرب در این 0 ضرب در 1 میشه 0. درسته؟ پس من فقط میام هرچی 1 هستش رو حساب میکنم. خب میگم 128، این 128 رو باید حساب بکنم. درسته؟ اینجا 1، این 32 رو باید حساب بکنم.
این 8 رو باید حساب بکنم و این 2 رو باید حساب بکنم. میگم 128 به اضافه 32 و به اضافه این 8 و دوباره به اضافه این 2 و به اضافه 1 میشه 170. میشه 170. نمیدونم چرا سر ناسازگاری پیدا کرده. میشه 170. خب بریم با هم دیگه اسلاید بعدی. من عذرخواهی میکنم، نمیدونم پاورپوینت یه ذره سر ناسازگاری داشت و شاید یه جاییشو مجبور شدیم هی اسلاید جلو عقب شد. عذرخواهی میکنم. خب میرسیم سر وقت هگزادسیمال بیس 16. همون جور که دارید دقت میکنید یا حالا میبینید تشکیل شده از اعداد 0 تا 15، ولی من 15 رو اومدم از کاراکتر F استفاده کردم و برای 10 نیومده اینجا بگه که مثلا 10 11 12 13 14 و 15. اومده از کاراکتر استفاده کرده. گفته کاراکتر A معادل 10، کاراکتر B معادل 11، کاراکتر C معادل 12، کاراکتر D معادل 13، کاراکتر E معادل 14 و کاراکتر F معادل 15 هستش. پس این رو حواستون باشه. من این جدول 8 بیت رو براتون توی تمام اسلایدها میذارم که حالا حواستون باشه بتونید محاسبه بکنه، ولی کلا این جدول رو حفظش بکنید. ببینید به جای این x هایی که اینجا گذاشتم میتونه 0 باشه یا 1. اگر این 1 باشه توی محاسبه ما لحاظ میشه. اگر 0 باشه، اگر این 0 باشه دیگه این 4 حساب نمیشه توی در واقع محاسبه ما. پس این رو حواستون باشه. یه مثال با هم دیگه اینجا حل بکنیم. قبلش یه نکته رو باید اینجا خدمتتون توضیح بدم. من برای اینکه بتونم این عدد 15 رو بسازم به چند تا بیت نیاز دارم؟ به 4 تا بیت. یعنی اگر من این 8 رو به اضافه 4ش بکنم و به اضافه 2 و به اضافه 1 به عددی که میرسم چیه؟ 15 هستش. پس با این 4 تا بیت میتونم عدد 15 رو بسازم. به این 4 تا بیت نیبل هم گفته میشه. حالا اگر دقت بکنید عدد 10 که حالا عدد 10 معذرت میخوام، این عدد 10 عدد A یا همون 10 اگر بخوام تبدیلش بکنم به باینری به این صورت میشه. خونه اول که اینجوری میتونم بنویسم، میگم 1 2 یا پاکش بکنم اینجا 1 2 4 8. اولی که 0، دومی 1، بعدیش دوباره 0 و بعدیش 1. خب اونا که محاسبه میشن یه دونه 8 و یه دونه 2. جواب میشه 10. این چیزی که دارید اینجا میبینید، حالا اگر مک آدرس ها رو توی ذهنتون باشه، مک آدرس 48 ببخشید مجبورم یه خط اینجوری بکشم تا این واسه 48 بیت هستش. یعنی من 48 تا بیت دارم که در واقع میتونم باش مک ادرس خودم رو بسازم، که در مورد مک ادرس ها هم توی ویدیو به صورت مفصل صحبت میکنه. اینجا این 8 که اینجا وجود داره و این 30 که وجود داره، در واقع این هر کدومشون ببخشید 8 و 4 بیت هستن.
پاکش بکنم همشو. این 8 که دارید میبینید 4 بیته و این 3 هم 4 بیت هستش، چیزی که اینجا هست. در مجموع با هم دیگه میشن 8 بیت. ولی شما باید 4 بیت اینا رو محاسبه بکنید. بیشتر توی بحث مک ادرس هستش که حالا توی ویدیوهای بعدی در موردش صحبت میکنه. ببینید اینجا من 12 تا از اینا دارم که هر کدوم از اینا به صورت 4 بیت هستن و اولیش نشان دهنده عدد 8 دیگه، درسته؟ این میشه 8 به دسیمال. خب این 22 به نظر شما دسیمال یا هکسادسیمال؟ خب معلومه که این میشه دسیمال. برای اینکه بتونیم هکسادسیمال رو نشون بدیم میگیم صرف x. این نشان دهنده عدد هکسادسیمال هستش. پس اگر صرف x 22 دیدید نشان دهنده عدد هکسادسیماله که به این صورت باید بنویسید. اگر خواستین به باینری تبدیلش بکنید اینا رو از همدیگه جدا میکنید، این میشه 4 بیت دیگه، درسته؟ این هم که میشه 4 بیت و میان جدا جدا اینا رو حساب میکنید که عدد 4 میشه این. یعنی اگه بخوایم 22 رو حساب بکنم میشه 0 1 0 0 دوباره 0 1 0 0. مثال من یه عدد دارم 255 دسیماله، میخوام تبدیلش بکنم به باینری. چی کار میکنم؟ از این جدوله کمک میگیرم، میگم اگر تمام این 8 تا رو 1 بذارم و تبدیلش بکنم به دسیمال میشه 255. پس اینا رو میذارم 1. که اسلاید بعدی هستش. حالا اگر بخوام تبدیلش بکنم به هکسادسیمال چیکار میکنم؟ گفتم هکسادسیمال 4 تا بیت رو من نیاز دارم که بهش میگن نیبل. اینجا میام 4 تا رو جدا میکنم، این 4 تای دیگه هستش. 4 تا معادل 15 که همون میشه f. درست شد؟ به همین ترتیب عدد 170 رو دارم. اگر بخوام تبدیلش بکنم به باینری میام میگم که کدوم یکی از این خونه ها رو 1 بذارم که برسم به 170. اینجا هستش. این خونه ها رو اگر من 1 بذارم میرسم به عدد 170. برای هکسادسیمال هم میام اینا رو 4 تا جدا میکنم و 2 تا A رو من اینجا دارم. به همین ترتیب باینری رو میخوام تبدیلش بکنم به دسیمال. حساب میکنم میگم خونه کدوم یکی از این خونه ها 1 و بعد مکانشون رو در نظر میگیرم، میگم مثلا این آخری که اینجا هستش توی مکان مثلا اینجا هست، آخری ارزشش 128، بعدی 64 و 2 و 4 هم هست. اینا رو با هم جمع میکنم و به عدد 198 میرسم. برای هکسادسیمال هم به همین صورت 4 تا جدا میکنم و به عدد 30 و 6 میرسم. اگر بخوام هکسادسیمال رو حساب بکنم باید اول تبدیلش بکنم به باینری و بعد اون رو میتونم تبدیلش بکنم به دسیمال. توی ویدیوهای بعدی که میخوام براتون ضبط بکنیم در مورد IP های V4 صحبت میکنیم، ولی قبلش یک پیش نیازی با توضیحاتی رو در موردش بدم که بتونید IP ها رو بیشتر درک بکنید. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید واقع شده باشه. اگر جاییش مشکل داشت خوشحال میشم کامنت بذارید و بگید که من بتونم اصلاحش بکنم. موفق و مؤید باشید.